بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. دوستای عزیز، خواهران و برادران گرانقدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما و شما در بخش دوم رسیدیم. بخش دوم مشکلات داخلی و اسباب مقاومت و ثابت قدمی در برابر از این مشکلات است. طبعا ما و شما در سوره آل عمران گفتیم که در این سوره حکم الله سبحانه و تعالی ثابت قدمی هست به منهج الهی، یعنی منهجی که در سوره بقره برای ما و شما داده شده بود، منهج اسلامی برای تطبیق نظام الهی، نظامی که از زمان آدم علیه السلام شروع شد و الله متعال برای مخلوقات گفت که اینی جاعل فی الارض خلیفه، و بعد از او این سلسله ادامه پیدا کرد و در سوره آل عمران الله متعال برای مسلمانان میگه که شما وقت نظام اسلام تطبیق میکنین باید در تطبیق از این ثابت قدم باشین و از دو جهت سر شما مشکلات و جنجال ها میایه و این مشکلات یا مشکلات خارجی می باشه و یا مشکلات داخلی. مشکلات خارجی را ما و شما خواندیم. حالا نوبت میرسه به مشکلات داخلی. مشکلات داخلی چی هست که وقت نظام اسلام قائم میشه و نمونه از این نظام اسلام نظام است که در عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. الله متعال بر ما میگه که در این نظام مشکلات داخلی از چندین جهت میآید. یکی از جهت غیر مسلمان هایی که در این سرزمین زندگی میکنن که اونا چون غیر مسلمان هستن و مثل که در مدینه منوره یهود بودن، یهودی ها زندگی میکردن، اینا حتما مثلا چی میکنن؟ شبهات را و بعضی از مسائل را مطرح میکنن. همچنان کسایی که در داخل هستن خطرناکترینشان منافقین هستند که این مشکلات منافقین مطرح میکنن و گاهی هم این مشکلات توسط خود مسلمان ها توسط اشتباهات، غلطی ها و بعضی مشکلاتی که در بین مسلمان ها می باشه، این مشکلات متوجه نظام اسلام میشه که نظام اسلام در خطر میپرته. پس در آیات بعدی همین مشکلات با دو مثال از غزوه بدر و غزوه احد بیان میشه که مسلمان ها در این راستا چه مشکلاتی را دیدن و چه قسم در مقابل از این مشکلات استادگی کردن و این مشکلات دفع کردن. وقتی مسلمانان که نظام اسلامی را ساختن و رسول الله صلی الله علیه و سلم که جانشین پیغمبرا بود، یعنی این خلیفه دیگه پیغمبرا که پیغمبرا از آدم علیه السلام شروع میشه، امی قسم میای خلیفه بالاخره ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، داوود علیه السلام و امی قسم تا به عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم میای و رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که در حدیثی که متفق علیه صحیح بخاری و مسلم روایت کردن که کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، بنی اسرائیل در رأس سیاستشان کی قرار داشت؟ تا زمانی که خلافت در بنی اسرائیل بود در رأس سیاست از اونا پیغمبرا قرار داشتن. تسوسهم الانبیاء، انبیا در رأس سیاست قرار داشتن و سیاست اسلامی و نظام اسلام اینا تطبیق میکردن. رسول الله صلی الله علیه و سلم حکومت را در مدینه منوره به دست خودش تأسیس کرد و در رهبریت این حکومت قرار داشت. از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم نظام اسلامی را و حکومت اسلامی را خودش تأسیس کرد و در مدینه منوره نظام به نام نظام اسلام مستحکم شد. در اینجا رهبریت از این حکومت شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم به عهده داشت. پس در رأس نظام کی بود؟ شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم با مشکلات زیادی مواجه شد که در غزوه بدر و در غزوه احد من حیث دو نمونه بیان میشن. مطلب اول
مشکل مقاومت در مقابل دشمنان. برای اینکه دشمنای اسلام مثلا قد بلند میکنن، حال مشکلات رو که اونا مطرح میکنن، لازم است که مشکلات داخلی از این طریق حل گردد. اول مشکلی که هست چی است؟ مشکل نظامی هست و حملات دشمنا هست و حل این مشکل الله متعال مشکل بیان میکنه و حل از این مشکل بیان میکنه که چی مشکل وجود داشت و این مشکلی که وجود داشت چه قسم حل شد. اول مشکل نظامی بود که اینجا نیاز بود به مجاهدین و برای کسا جنگاورایی که اینا در مقابل حملات دشمنا بجنگن. پس الله متعال این مشکل بیان میکنه و در پالوی از حل از این مشکل که رسول الله صلی الله علیه و سلم چه قسم این مشکل حل کرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم رهبریت نظام اسلامی را مکلفیتش داشت که رهبر جهاد هم باشه. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم چی کرد؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم سپاه اسلام تربیت و تعلیم کرد و زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم و اذ غدوت من اهلک تبوئ المؤمنین مقاعد للقتال، اینه الله متعال میگه که ای رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که تو در صبحگاهان، یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم در صبحگاهان چی میکنن؟ و اذ غدوت من اهلک تبوئ المؤمنین مقاعد للقتال، تو آماده میسازی و پایگاه های جنگ برای مسلمانان آماده کردی. این پایگاه های نظامی را که قتاده رضی الله عنه میگه که ذالک یوم احد، آیت شریفت راست و اذ غدوت من اهلک تبوئ المؤمنین مقاعد للقتال والله سمیع علیم، و الله سمیع و حلیم است. خب رسول الله صلی الله علیه و سلم قتاده رحمه الله میگه که و ذالک یوم احد، میگه ای درباره غزوه احد است. غزوه احد چه قسم است؟ میگه در غزوه احد غدا نبی الله صلی الله علیه و سلم من اهله الى احد، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم صبح چی کرد؟ از خانواده خود به طرف احد حرکت کرد و یبوئ المؤمنین للقتال و مسلمان ها را بر جهاد ترتیب و تنظیم میکرد. یعنی پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم طبعا خریطه استراتژیک جنگی هست که مسلمان ها در کجا موقعیت بگیرن، در کجا تیراندازا باید باشن. رسول الله صلی الله علیه و سلم 50 نفر تعیین میکنه که شما 50 نفر در جمله رمات تیرزنا هستین که در این موقعیت باشین و امی قسم مثلا خیمه های خودم میزنن و جاهایی که مثلا چه قسم با امرای دشمنای اسلام چی کنن؟ بجنگن و جهاد بکنن. خب حال یک مشکل ای بود و حل از این مشکل نظامی چی شد که رسول الله صلی الله علیه و سلم اصحاب خود با ایمان، با شجاعت، با تقوا، با رسالت اینا را تربیه کرده بود و در پالوی ازی که این صحابه این قسم تربیه ایمانی و اخلاقی شده بودند که اینا به خاطر دین الله خود قربان میکردن. امی قسم بر از اینا تدریب نظامی و تدریب چی داده شده بود؟ تدریب عملی که اینا چه قسم در مقابل دشمن در صف مسلمان ها در مقابل دشمن جهاد بکنن. دومی مشکل داخل شدن منافقان در صف مسلمان ها هست و متأثر ساختن دیگران و حل آن با کمک و مساعدت الله. حال در جریان غزوه شما ببینید که رسول الله صلی الله علیه و سلم در تاریکی شب وقتی که میگه با صحابه حرکت میکنه و هنگامی که به منطقه به نام شوط میگن، اینجا به منطقه شوط است یا شوط است، میگه در اینجا میرسن، در اینجا نماز صبح ادا میکنن
و در لشکر رسول الله صلی الله علیه و سلم منافقین داخل شدند. این یک درس بسیار بزرگ هست که انسان‌های مؤمن باید به این متوجه باشند که هر وقتی که مسلمان‌ها نظامی را می‌سازند و مسلمان‌ها می‌خواهند که حکم الله را در زمین الله تطبیق بکنند، حتما دشمنای اسلام به اشکال مختلف از خارج و داخل کار میکنند. حال در بین مسلمان‌ها یک تعداد منافقین داخل شدند. تصور کنین در زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم هست و در زمانی که صحابه موجود هستند و در کبار صحابه موجود هستند، در زمانی که وحی جبریل امین میآید و ملائکه و امرای مسلمان ها در بسیاری از غزوات اشتراک میکنند و عملا در مقابل دشمنا می جنگند و ملائکه وحی به رسول الله صلی الله علیه و سلم لحظه به لحظه اخبار تمام بخش ها را برش میایه و از غیب الهی را خبر میده. لکن دمی وقت فکر بکنین که سوم حسی لشکر رسول الله صلی الله علیه و سلم مثلا از لشکر اسلام که 3 تقسیم کنین، در او وقت از 3 حصه یک حصه از اینا منافقا داخل شدن و منافقا میخوان که از داخل صف مسلمان ها را خراب بکنن. در سیرت ابن مخدوم میگه که وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم در این منطقه شوت رسیدن، میگه در اینجا نماز صبح را ادا کردن. این موضوع بسیار میگه نزدیک به دشمن بود، دشمن را میدیدن و دشمن نیز لشکر اسلام میدید. در این مکان عبدالله ابن ابی رئیس منافقان است. چی میکنه؟ به خاطر ضربه رساندن به مسلمانان یک مشکل بزرگ را ایجاد میکنه و این میخیزه و میگه چرا خدا به کشتن بتین در مقابل مردم در صف مسلمان ها. لشکر وقتی که لشکر دشمنای اسلام سیل میکنن که امکانات دارن و دمی لحظه این میخواه که آل صف مسلمان ها را متزلزل بسازه و میگه که ما چرا خدا به کشتن بتین و این با 300 منافق دیگه که امرای ازی هستن چی میکنن؟ به امرای ازی یا پس دور میخوره، ما جنگ نمیکنیم، ما خدا در کشتن نمیتیم و خواست که صف مسلمان ها را بشکنن و از طرف دیگه جنگ فکری میکنه که به چی کنه؟ میگه بر از اینا که ما به خاطر از اینجا برگشتم که پیغمبر وقتی در مدینه مشوره کرد از مشوره ما نگرفت، مشوره ما را نکرد و ما ریش سفید و بزرگ و کلان از این قوم هستم، اینا پیغمبر مشوره ما را نگرفت، بناهن این جنگ فکری هست، از این خاطر در جنگ پیروزی نیست و ما شکست میخوریم و اینجا دشمن بسیار زیاد است و من نظر من دیگه چیز بود، از این خاطر ما چون پیغمبر به نظر من مشوره نکرد بناهن ما جنگ نمیکنم و خدا در کشتن نمیپرتم. خب حال هدف از چی هست؟ اول صف مسلمان ها را چی کنه؟ بشکنانه. دوم مسلمان های دیگر را متاثر بسازه که دیگه مسلمان ها دیگه هم کسایی که هستن اونا بگن که والا وقتی که قدر فامیده هست و هوشیار است و تا به اینجا این آمد که ما جنگ کرد، چرا اگر این منافق در اول وقتی که مشوره اونجا شد و این نظر داشت که مشوره مرا نگرفت، خب از مدینه منوره حرکت نمیکرد، از اونجا حرکت کرد، خوب زره پوشیدن، لباس های خود پوشیدن، 300 نفر آمدن امرای مسلمان ها. وقتی که در این منطقه که اونجا لشکر و دشمن هم هست، چند کار؟ اول که صف مسلمان ها را بشکنانه، بسیار متوجه باشین. دوم که دیگه مسلمان هایی که در وسط هستن اینا را هم چی کنن؟ اینا را هم در شک پرته میشه که اونا هم ترک بکنن. و سوم کار دیگه ای است که از اون طرف دیگه دشمنا جرأت پیدا بکنن و بگوین که اوه مسلمانا صفشان شکست و اینا نصفشان پس رفت، اینا گریختن، بناهن بیاین آل دیگه پیغمبر خوب عمله قوی بکنیم. و چهارمی هدف از این خبیث ای بود که باید در اینجا مسلمان ها کاملا نابود شوند و رسول الله صلی الله علیه و سلم نابود شوند و صحابه نابود شوند، از بین برن و بالاخره امی حکومتی که در مدینه منوره هست برازیبانه. چرا رئیس منافقین پیش از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم
در سیرت میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم پیش از اینکه در چی بیایم به مدینه منوره هجرت بکنه، تاج جور کرده بودن، تاج پادشاهی که در سر عبدالله ابن ابی ابن سلول بگذارن. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد، عبدالله ابن ابی فراموش شد. کس دیگه گفت که این چی از رسول الله صلی الله علیه و سلم و رسول الله صلی الله علیه و سلم نظام و حکومت اسلامی را اینجا تأسیس کرد. ابی ابن سلول بیغی در حاشیه ماند. ای به خاطر قدرت طلبی خود چی کرد؟ زور نداشت، به شکل خود در بین مسلمان ها زد و منافقت کرد، ولی آل میخواه که انتقام بگیره. در غزوه احد این جنایت ای کرد و این اهداف خرابی که ای داشت. این عمل کرده این منافقان تاثیر زیاد کرد در بین مسلمان ها. و چه قسم تاثیر کرد؟ حتی دو طایفه، یکی بنی حارثه از اوس و بنی سلمه از خزرج، اینا هم متأثر به گپای از اینا شدن و نزدیک بود که اینا هم از صف مسلمان ها براین. میبینین چقدر منافقین برنامهشان خطرناک است و چقدر در بین مسلمان ها کار میکنن. حالا وقت ما شما میبینیم که در وقت رسالت که وحی هست و کمک الهی و ملائکه میان و رسول الله صلی الله علیه و سلم خبر داده میشه و کبار صحابه هستن و خود شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم هست، در این وقت 300 نفر منافق در صف مسلمان ها هست. این برای ما و شما درس است که بسیاری وقتا در صف مسلمان ها منافقین می باشند. وقتی که منافقین در صف مسلمان ها کار میکنن، پس نباید انسان متأثر شود که فلانی اوتو کرد و فلانی اوتو کرد و منافقین دسیسه میکنن. نباید در عقیده انسان تأثیر بکنن. حتی بعضی از مسلمان ها اگر ضعیف میشن ولی بعضی اوقات متأثر میشن، لکن اگر ایمان و اخلاص واقعی انسان داشته باشه، الله متعال انسان حفظ میکنه. الله متعال میگه و اذ همت طائفتان منکم، وقتی که همت گزیدند دو طایفی از شما، ان تفشلا، یعنی همت برای چی کردن؟ برای چی که اینا ناکام شون و سستی کنن. اینا هم متأثر به سخنای کی شدن؟ عبدالله ابن ابی ابن سلول شدن، رئیس منافقین. دو بخش، یک بخش از اوس، از انصاری که چقدر خدمتگار بودن و به رسول الله صلی الله علیه و سلم در هر لحظه وعده دفاع عین در عقبه داده بودن. این دو طایفه اینا هم متأثر شدن، قصد سستی کردن و تا که از وسط اینا هم برگردن. لکن الله متعال اینا مردمای با اخلاص بودن، با ایمان بودن، ظاهرا متأثر شدن، یکمه که این طرف شدن. پس الله متعال چی کرد؟ الله متعال در قلب از اینا نور ایمان مستقر ساخت. اینا دوباره پس آمدن و الله متعال میگه که والله ولیهما، الله دوست از اینا هست و اینا دوباره برگشتن و از تأثر به منافقین الحمدلله نجات یافتن. و علی الله فلیتوکل المؤمنین، پس مؤمنان نباید در مسائل همیشه به خود توکل بکنن، بلکه در هر لحظه باید چی کنن؟ توکل به الله بکنن. و همین بود که رسول الله صلی الله علیه و سلم توکل بسیار قوی به الله داشت. الله متعال صفش از این خرابی نجات داد. سومی مشکل پس فهمیدیم که منافقین زیاد تبلیغاتشان تأثیر میکنن و زیاد در بین مسلمان ها رخنه میکنن و جاسوس های خدا و منافق های خدا و اینا را در صف مسلمان ها داخل میکنن تا از داخل صف اسلام ضربه بزنن و اکثرا برای مسلمان ها از دست منافقین بسیار و از تبلیغات منافقین بسیار ضربات خطرناک رسیده هست و انسان های موحد نباید متأثر شوند که مثل که بعضی از صحابه از بنی حارثه و از بنو سلمه اینا متأثر شدن. ولی الحمدلله که الله دوباره اونا را با اخلاصشان پایدار ساخت و الله ولیهما گفت که یعنی الله دوست از اینا هست و الله اینا را از امی وسوسه نجات داد. سومی مشکل، ببینید در هر قسمتی سوره مبارکه مشکل مطرح میشه،
و حل از این مشکل مطرح میشه. و این برای ما و شما یک درسی است که از این آیات قرآن درس میگیریم که وقتی یک مشکل پیدا شد ببینیم در قرآن حل از این مشکل چه قسم است و ما چه قسم میتونیم از این مشکلات خود خلاص بکنیم. سومی مشکل زیادت تعداد لشکر و وسایل نظامی و لوجستیکی دشمنان هست و رد از این مشکل با استغاثه و ایمان به نصرت از الله سبحانه و تعالی میشه. ولقد الله متعال میگه که وقتی که اینا آمدن اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم در غزوه احد دیدن که چقدر لشکر خطرناک هست و لشکر بسیار زیاد خطرناک آمده هن و برای انتقام آمده هن که شکسته که در بدر خوردن، آل دیگه این لشکر در احد آمدن و میخواین که با بسیار وسایل و امکانات و بسیار جذبه آمدن. الله متعال برای مسلمان ها راه حل بیان میکنه. الله متعال برای مسلمان ها میگه که درست است سلاح از اونا زیاد است، امکاناتشان زیاد است، وسایل لوجستیکیشان زیاد است، وسایل نظامیشان زیاد است، لکن آیا کامیابی مسلمان ها تنها در مودیت است یا نه کمک دیگه از جانب الله بر از اینا میرسه؟ الله متعال میگه ولقد نصرکم الله ببدر و انتم اذله. شما ایره به یاد داشته باشین که الله شما را نصرت کرد در غزوه بدر و انتم اذله و شما بسیار تعدادتان کم و امکاناتتان کم و وسایل نظامی و وسایل لوجستیکی و گپایتان بسیار کم بود، لکن الله متعال شما را در بدر پیروز نساخت. فاتقوا الله، پس از الله بترسین، لعلکم تشکرون، شاید که شما شکر بکنین. و استقولوا للمؤمنین، وقتی که برای مؤمنا میگی رسول الله صلی الله علیه و سلم در غزوه بدر برای مؤمنا میگفت که الان یکفیکم، آیا کافی نیست ان یمدکم ربکم ب3000 ان یمدکم ربکم ب3000 من الملائکه منزلین، ای که شما را مدد بکنه، یمدکم مدد بکنه شما را ربکم ربتان ب3000 من الملائکه منزلین، با 3000 از ملائکی که از آسمان پایین میشن. بله ان تصبروا، اگر شما صبر بکنین، و تتقوا و تقوا بکنین، و یأتوکم من فورهم، این ملائکه فوراً به مدد شما میرسن از جانب الله. هذا یمددکم، الله متعال باز به خاطر که قلب زنا را در غزوه بدر تقویت بده میگه یمددکم ربکم ب5000 من الملائکه، 5000 ملائکه الله متعال بر شما روان میکنه. یعنی اگر الله متعال تنها جبریل امین روان بکنه، شما میفهمین که جبریل امین وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در زمین به شکل اصلی در جبریل امین دید، قدمهایش در حدیث صحیح بخاری است که قدمهایش وقتی در زمین بود سرش را آسمان میخورد با این بزرگی. خب یک ملک جبریل امین به کل لشکر کفر کافی بود. یا ملائکه که ملائکه جبال هستند که در طائف پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدن که ملک است که کوره میگیره و کوره بلند میکنه و در فرق بسته مردم طائف میزد، کل طائف کلشان هلاک میکرد، لکن میتونه با یک ملائکه کل از اینا را هلاک. الله متعال به خاطر از اینکه قلب مؤمنین خوب قائم شوه و خوب مدد الهی را بفهمن، الله برشان گفت که یمددکم ربکم ب5000 من الملائکه، 5000 ملائکه را برای شما الله روان میکنه مصومین که اینا نشانی شده هستند. چه قسم نشانی دارن؟ که خوب و متزری پوشیدن، خوب سلاح دارن و خوب امکانات دارن و آماده قتال در صف مسلمان ها در مقابل کفار هستند. و ما جعله الله، میگه این پیام الله نگشتانده بود مگر بشرا، این ملائکه را یا این پیامی را که الله برای شما داد، این یک بشارت است لکم، برای شما خوشخبری است که شما لشکر و ما یعلم جنود ربک الا هو، شما لشکر الله را نمیشناسن مگر الله متعال. پس اینایی که آمدن با شما میجنگن یا خود دشمنای الله هستند و شما که لشکر الله هستین، شما یک لشکر کوچک الله هستین. لشکرهای دیگه لشکر بزرگ الله هست از دیگه مخلوقات.
شما ندیدین باد یک قوم بزرگ را از بین برد، آتش یک قوم دیگر را، صاعقه، طوفان، این کلش لشکرهای الله هست. هر کدام از اینا، لشکر ملائکه، لشکر جن، لشکر یعنی حتی لشکر کافرای نمرود در بینی از یک پشه کوچک میده، چیزی داخل بینیش مغز زیره و لشکر پشه میده. یعنی لشکرهای الله بسیار زیاد است. شما یک لشکر از لشکرهای کوچک الله هستین. پس الله متعال شما را مدد میکنه. شما به این فکر نکنین که ما مثلا این چی است، این چی هستن اینا در مقابل لشکر الله. اینا خب بسیار یک لشکر خرد و ریزه و ذلیل هستن، تا مشرکی هستن که بسیار امکانات کم دارن و الله اینا را نابود میکنه. این لشکر خرد و کوچک دشمنای اسلام در مقابل لشکرهای بزرگ الله هیچ هستن. الله متعال بر رسول الله صلی الله علیه و سلم بشارت میده که ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، لشکر تو با تمام لشکر اسلام کس یک لشکر بزرگ هستن که شما لشکر موحدین هستین. تو تنها نیستی، توی چند نفر صحابه که امرای تو هست و چند نفر مجاهدی که امرای تو هست، و اینا تنها اعتماد نداشته باش، بلکه لشکر الله همه با امرای شما هست و الله اگر بخواه اینا رو در یک ثانیه نابود میکنه. ای که حکمت الله چی است، این باز مربوط به الله سبحانه و تعالی میشه. و ما جعله الله الا بشرا لکم، این نگردانیده بود مگر بشارت برای شما، ولی تطمئن قلوبکم، و به خاطر از اینکه قلبهای شما اطمینان حاصل بکنه به به آن. و من نصر و نیست نصرت الا من عند الله، نصرت از جانب الله هست. الله اگر بخواد نصرت بکنه، به این تعداد کم شما هم نصرت میکنه، چون تعداد کم شما مجموعه از لشکر بزرگ الهی است که از تمامی مخلوقات الله متعال خلق کرده است. یعنی شما خود کوچک و خود و ضعیف احساس نکنید، بلکه شما بزرگ هستین و دشمن در مقابل شما ذلیل هستن. پس بشارت شد، اطمینان قلبی شد و این هم گفته شد که نصرت از جانب الله هست. العزیز، الله ذات عزتمند غالب است و الحکیم و حاکم با حکمت است. خب این بود در آیت 126 آل عمران. آل الله متعال این لشکر به خاطر چی شما را و دیگر لشکر اسلام در مقابل این کفار قرار میده؟ لیقطع طرفا من الذین کفروا، تا یک گروهی از کافرها را نابود بکنه، او یکبتهم، یا اینا را سرکوب بسازه، فینقلبوا خائبین، اینا ناامید برگشتن. خب بالاخره این مشکلی که قلت بود، این هم الله متعال به شکل حل کرد و برای مسلمان ها یک درس بسیار بزرگ است که لشکر الله با مؤمنین موحدین همیشه هست و اینا را نصرت میکنه. لکن اگر کدام وقت ما میبینیم که مؤمنین هستن و نصرت الهی برشان نمیرسه، اینجا باید بفهمیم که ما خودم ملامت بکنیم که حتما یا در عقیده مشکل داریم، یا در عمل مشکل داریم، یا در عبادت مشکل داریم، یا در توکل مشکل داریم. هر مشکلی که داریم مشکل ما هست، ما باید دوباره خود اصلاح بکنیم. در غیر از او مدد الله تا روز قیامت برای موحدین واقعی هست، به شرطی که ما ان کنتم مؤمنین، ما مؤمن واقعی باشیم. اگر مؤمنین واقعی باشن، نصرت الله 100% رسیدنی هست. اما قسم که در عصر رسالت می رسید، اما قسم که ابراهیم علیه السلام در آتش نگاه کرد، موسی علیه السلام در آب نگاه کرد، نوح علیه السلام از غرق لشکرش نگاه کرد و دیگرها را غرق کرد، موسی علیه السلام در طفولیت در بین آب بحر و آب دریا نگاه کرد. اینمی قسم رسول الله صلی الله علیه و سلم در غار ثور نگاه کرد و در یک غزوه بدر برش لشکر روان کرد. اینمی قسم نصرت الهی همیشه هست، ولی به کدام شرط؟ شرطی که ما مؤمن واقعی و موحد واقعی باشیم و عقیده درست داشته باشیم. چرا خرابی در عقیده، مبتلا شدن به نواقض ایمان، مبتلا بودن به شرکیات، مبتلا بودن به گناه ها،
ای به اطاعتی از حکم الله و رسولش ای سبب شکست مسلمان ها هست. در غیر از او الله متعال با لشکر خود مؤمنین موحده چی میکنه؟ تأیید میکنه و دفاع میکنه. ان الله یدافع عن الذین آمنوا. ای آیت قرآن است. ای آیت قرآن برای یک وقت نیست، این دوامدار است تا روز قیامت. از مؤمنین الله دفاع میکنه و اینا را در حفظ و پناه خود نگاه میکنه. مشکل چهارمی مشکل زخمی شدن رهبر و حل آن با تسلیمی به حکم و تقدیر الهی است. یعنی بعضی اوقات رهبر مسلمان ها زخمی میشن، بر از او مصیبت میرسه، سر از او حمله میشن. حال حل از چی است؟ انسان مسلمان باید به حکم و تقدیر الهی تسلیم باشه. امام ترمذی رحمه الله میگه عن انس ان النبی صلی الله علیه و سلم کسرت رباعیته یوم احد. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم دندان رباعیش، این دندان بالا ثنایا هستن، دو تا ثنای بالا، دو تا ثنای پالوی از این دندانا که هستن این رباعیات میگن، یعنی 4 دندانه که در 4 اطراف ثنایا قرار دارن. دندان رباعی رسول الله صلی الله علیه و سلم این دندانش چی میشه؟ در غزوه احد توسط دشمنای اسلام مشکنن. و شج وجهه شجة فی جبهته، یعنی در پیشانوی رسول الله صلی الله علیه و سلم یک زخم بسیار چی میشه که حتی امو کلاهی که او چیزا هسته، امو آهن از او یا امو چیزای کلاه زیری در پیشانوی رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میکنه؟ در پیشانوی رسول الله صلی الله علیه و سلم داخل میشه و خون از این جریان میکنه حتی سال الدم علی وجهه، خون به چهره رسول الله صلی الله علیه و سلم جریان میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که کیف یفلح قوم فعلوا هذا بنبیهم، میگه چه قسم کامیاب میشن این قوم این کاری که با امرای پیغمبر خود کرده و هو یدعوهم الی الله. این پیغمبر چی میکنه؟ پیغمبر آمده اینا را دعوت میکنه به طرف الله، ولی اینا میخیزن با بسیار جنایت سر رسول الله صلی الله علیه و سلم تو حمله میکنن که رسول الله صلی الله علیه و سلم هم دندانش هم میشکنن و هم در پیشانیش چی میشه؟ حتی امی آهنهای زیری داخل میشه و خون از اینجا جریان میکنه. و در امی قسمت وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم همین حالت بسیار خراب می داشته باشه، الله متعال آیت قرآن برای حل از این مشکل میگه که لیس لک من الامر شیء، ای پیغمبر ای رسول الله صلی الله علیه و سلم این امور مربوط تو نیست. او یتوب علیهم، ای که توبه از اینا را قبول بکنه، او یعذبهم، ای که الله توبه از اینا را قبول بکنه، او یعذبهم یا اینا را عذاب بکنه، ای کلش مربوط الله هست. فانهم ظالمون، اینا ظالم هستن. یعنی اینجا برای امور رهبریتی که زخمی شده بر رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که این همش مربوط به تقدیر الهی هست و تو باید به این تقدیر الهی تسلیم باشی و این مشکلات میه و رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاطر اعلای کلمت الله خون خود هم میریزانند. و این یک درس بسیار بزرگ است که مسلمان ها باید متوجه از این باشن. و حال امروز ما و شما چقدر کسایی را میبینیم که ضد جهاد گپ میزنن و باز میگم من پیرو رسول الله صلی الله علیه و سلم هستم. تو پیرو رسول الله صلی الله علیه و سلم هستی، ضد جهاد و ضد مجاهدین و ضد مسلمان ها و ضد نظام اسلامی کار میکنی و باز میگی من پیرو رسول الله صلی الله علیه و سلم هستم. اما رسولی که در صف جهاد پیشانیش سوراخ میشه و خون جریان پیدا میکنن، اما پیرو او رسول هستی که او دندانش در جهاد میشکنه و رسول الله صلی الله علیه و سلم در روز قیامت باستاره میگه تو امت ما بودی، ضد جهاد بودی و ضد مجاهدین بودی و همیشه بر تخریب صف مسلمان ها کار میکردی. باز میگی ما پیرو رسول الله صلی الله علیه و سلم بودم، از صف ما برای نعوذ بالله و امتاز الیوم ایها المجرمون. در روز قیامت باز برای مجرمین منافقین باز میگه که شما از صف مسلمان ها بیرون شوین، تو خود ضد ازی کار میکنی. و یک تعداد کسای دیگه هستن اونا باز میگن ما با سیاست کار نداریم. سیاست چی است؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء،
تمام پیغمبران در سیاست کار میکردن. یعنی این سیاست سلسله تمام پیغمبران هست. تمام این پیغمبران در رأس سیاست اسلامی قرار داشتن. چرا؟ این جاعل فی الارض خلیفه، خو خلیفه به خاطر نظام خلافت اسلامی تطبیقش در روی زمین. این نظام کی تطبیق بکنه؟ آدم علیه السلام، نوح علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، رسول الله صلی الله علیه و سلم. اینا بعضی کسان میگه ما با سیاست کار نداریم. پس تو از صف 1,24,000 پیغمبر برآمدی و سلسله پیغمبران داخل نیستی. متاسفانه بعضی کسان میگه که این 1,24,000 پیغمبر آمده بودن. برای چی آمده بودن؟ تنها برای دعوت و یا به خاطر ازی که نظام الله را در زمین الله داخل کنن و در رأس تطبیق بکنن و در رأس سیاست اینا قرار داشتن. و این رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه در صحیح حدیثی که هم صحیح بخاری رو روایت کرده و هم صحیح مسلم. یعنی بعضی اوقات بعضی کسا بعضی گپای را میزنن که او گپشان با آیات قرآن و با حکم اسلام در تکر است، ولی بیچاره با بسیار اخلاص و بسیار تقوا کار میکنن، اما اسلام درست نمیفهمه. از این خاطر امام بخاری وقتی میگه که باب العلم قبل القول والعمل، اول علم داشته باشین، اول قرآن بفهمین، اول از دین خدا آگاه بسازین. وقتی از دین خدا آگاه ساختیم باز بعد از او چی میکنن؟ من یکی از دوستا یک بحث داشتم، همین روز یکی از دوستا بسیار بحث جالب بود. وقتی دوست همین مسئله کافر معین بحث میکرد، میگفت که آیا ما یک معین کافر گفتم میتونیم؟ من برش گفتم که خب اگر معین کافر نگویم پس محکمه برای چی هست؟ یکی از مفتی‌ها میگه که خب در محکمه وقتی که مرتد جزا داده میشه، خب او شخص معین است که او را تکفیر کردن، گفتن مرتد هستی و از این خاطر جزای مرتد برای داده میشه. اگر این قسم نباشه، معین حکم کفر و حکم ارتداد و حکم تکفیر شناتی، پس به این خاطر این محکمه برای چی هست؟ خیلی دیگه خیلی کتابای فقهی حکم ارتداد به چی هستن. خب یک مسئله دیگه در مسئله چیز آمد، من پرسانش کردم، گفتم اگر یک کسی رسول الله صلی الله علیه و سلم خودشان یکی از دوستا قسم میکرد، گفت که یک تفلک بود، یک نوجوان بود در یک جای، کدام کسی رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام داده بود و او بچه خسته بود، اما معلمی که دشنام میده او رو زده بود که چاقو و میگه یک کسی خست و رد کرد و چطور کرد، ولی یک عالم دیگه گفت که باید از رسول الله صلی الله علیه و سلم در مقابل کفار دفاع شود. هر کسی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام میده، ما گفتم خب وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام داد حکم از چی است؟ گفت ای باید زده شود و کار یا تفنگچه همونجا سرش حمله شود. بسیار خوب. ما گفتم ببینید، گفتی که این نفری که رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام داد این چی هست؟ گفت کافر است. خب این تکفیر معین کردی. گفتم خب وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام میته و این باید کشته شود، کسی که الله را دشنام میته چه قسم؟ یعنی کسی که نظام طاغوتی را قبول میکنه به این معنایی است که این دشمن الله را قبول میکنه. دشمن الله را میگه که این باید حاکم ما باشه و کسی که دشمن الله را میگه که حکم الله را برازو بده، این خود الله را دشنام داد. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام میته باید کشته شود. وقتی کسی الله را دشنام میته، اینجا این جوان محترم متوجه شد که اینجا که بسیار نقطه مهم است. یک کسی رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام میته، الصارم المسلول، علامه ابن تیمیه رحمه الله کتاب نوشته کرده، الصارم المسلول علی شاتم الرسول. این دشنام دهنده رسول الله صلی الله علیه و سلم کی هست؟ این کشته میشه، مرتد میشه، حکم ارتداد میشه بالایش، تکفیر میشه کسی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام میته. خب آله ای بسیار خوب شد، این کتاب شد. آله کسی که الله را دشنام میته، الله میگه که فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله، الله میگه تا وقتی که به طاغوت که دشمن ما هست و به ضد ما هست به این کافر نشی، من ایمان تو را قبول ندارم. یعنی کسی که باز پیروی از این طاغوت میکنه و این طاغوت تایید میکنه، در حقیقت ای به الله دشنام میته، نظام الله را نمیخواه، حکم الله را نمیخواه، دشمن الله را
در رأس مؤمنین قرار میتن. وقتی این دشمن الله در رأس حکومت بود، باز دیگه دشمنای الله جرأت پیدا میکنن که رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام بتن. رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که قرآن میسوزانه، در کجا میسوزانه؟ در جای میسوزانه که نظام طاغوتی هست. وقتی شما در برنامه میبینید که یک نفر میخیزه و با صراحت کفر میگه و ضد مسلمان ها الله را دشنام میته، پیغمبر را دشنام میته، قرآن را دشنام میته، همین انسان در کجایی الله را دشنام میته؟ در جای دشنام میته که حکم طاغوت است. این طاغوت ها چی میکنن؟ این طاغوت بر ازی فرصت میته، میگه تو آزاد هستی، دشنام بده، پیغمبر را دشنام بده، قرآن را دشنام بده، مسلمان ها را دشنام بده، کتاب الله را دشنام بده، رب العالمین را دشنام میتن. اینا در کجا میشه؟ اینا وقتی یک کسی این نظام طاغوتی را قبول میکنه، در حقیقت ای از کسی که به رسول الله صلی الله علیه و سلم دشنام داده از او که ای خطرناکتر است. این موضوعات اعتقادی بسیار دقیق است، ولی که بسیاری کسا متوجه از این سخنها نمیشن. پنجمین مشکل دوستای عزیز در این راستا که الله متعال مطرح میکنه و حلش مطرح میکنه، مشکل سودخوری هست. در جامعه اسلامی بعضی سودخورا پیدا میشن، در بین مسلمان ها سودخورا پیدا میشن. حل از این مشکل الله متعال تقوا را بیان میکنه، اطاعت از الله و رسولش بیان میکنه و متقین واقعی را معرفی میکنه. به خاطر کسایی که سودخوری میکنن، اینا باز بر خود دلایل مختلفی را پیدا میکنن و به شکل از اشکال به سودخوری توسط عمود درباری ها و عمود تواقیت مطبوع بسیاری اوقات بر خود دلیل پیدا میکنن. و بعض کسایی هستن دنیا طلبان. الله متعال میگه یا ایها الذین آمنو، ببینید این خطاب بر مؤمنان هست، این مؤمنان لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفه، امی سود دوچند و چند این سود نخورین. واتقوا الله، و از الله بترسین، لعلکم تفلحون، شاید که شما فلاح و کامیابی حاصل بکنین. واتقوا الله متعال این مشکل است. مشکل چی است؟ که در بین جامعه اسلامی بعضی اشخاص مبتلا به گناه خطرناک میشن، خصوصا سود که این همون نظام اسلام از بین میبره. و در هر جایی که احکام طاغوت است، اونجا بانک های سودی هست، اونجا قوانین سودی هست و سودخوری هست. چرا نظام های خصوصا کپیتالیستی اساس از اینا به اساس سرمایه‌داری چی هست؟ یعنی سودخوری هست. بانک هایشان کلش به اساس سود است، شرکت هایشان به اساس سود است، خرید و فروش و گرفت هایشان اکثرش 90% به سود است. این حال الله متعال به مسلمان ها میگه شما اون نظام مالی کفری را، نظام اقتصادی کفری را در جایی که اونجا نظام اسلام است در اینجا تطبیق نکنین. واتقوا النار التي، بترسین از او آتش که اعدت للکافرین، برای کافرها آماده شده هست. و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، شما اطاعت از الله بکنین و اطاعت از رسولش بکنین. وقتی الله متعال حکم براتان میگه و رسولش تطبیق میکنه، شما اردویش بگیرین. انسان مثلا قرآن عظیم شان من حیث قانون اساسی الله هست، احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم این قانون اساسی رو تشریح میکنن، ماده هر کدام از رو تشریح میکنن و جامعه اسلامی و سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم تطبیق شریعت الله در سرزمین الله هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم در کدام جای کدام حکم به چه شکل تطبیق کردن. پس اطاعت از الله بکنین و اطاعت از رسولش در سنت های قولی، در سنت های فعلی، در سنت های تقریری، در سیرتش از رسول الله صلی الله علیه و سلم اطاعت بکنین. لعلکم ترحمون، شاید که بالای شما رحمت الله سبحانه و تعالی نازل شود. و سارعوا، و سرعت بگیرین، سرعت پیش دستی بکنین، الی مغفرت من ربکم، به مغفرت از پروردگارتان. اگر در حرام، در گناه، در سود، در اقتصاد ناروا، عایدات و مصارف ناروا هست، یا را ترک بکن به طرف مغفرت پروردگارتان ربتان. شما سرعت، عجله به طرف ازی بسیار امتو حرکت کنین با شتاب. و به طرف چی؟ و جنت، و به طرف جنتی که عرضها السماوات والارض، که عرض از او مثل آسمان ها و زمین است. اعدت، یا آماده شده برای کی؟
برای متقیان، پسی حل است برای نجات از گناه ها و به خصوص گناه اقتصادی سودخوری. ششم مشکل که است مشکل غضبناک شدن و حل این مشکل با خوردن خشم و عفو از مردم هست. بعضی اوقات انسان در بعضی حالات و جگرخون میشه، اعصابش خراب میشه، وضعیتش خراب میشه. این هم یک مشکل است که انسان مؤمن از حالت نرمال میکشه و از حکم الله و رسولش دورش میکنه و این مثلا یک تصمیم غلط میگیره. از این خاطر الله متعال میگه که در جامعه وقتی به افراد از این مشکل پیدا میشه، غضب پیدا میشه، باید خشم خود بخورن. الذين ينفقون في السراء والضراء، مؤمنین واقعی کسانی هستند که مال خود در سختی ها، در خوشی ها و در سختی ها، در حالات عادی و در حالی که مثلا تنگ دستی هست، به راه الله انفاق میکنن. دیگه صفت مؤمنین چیست؟ والکاظمین الغیظ، این چی هست؟ که خشم خود میخورن. چه قسم؟ که مثلا وقتی که بسیار غضبناک شد چی میکنه؟ آیات و احادیث سر خود تطبیق میکنه. و اینجا هست وقتی که خشم خودم میخوره، اگر استاده می باشه میشینه، اگر ششته می باشه خو میکنه، اگر سرش بسیار فشار میه غسل میکنه. بعضی اوقات انسان غضبناک میشه حتی عرق میکنه. در قسمت معاویه رضی الله عنه میگن که معاویه رضی الله تعالی عنه چقدر خشم خدا میخورد. میگه یک وقت امیر المؤمنان از خلیفه مسلمان ها هست در خلافت اموی ها، معاویه ابن ابی سفیان رضی الله عنهما. اردوی از اینا اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن و اردوی از اینا مسلمان شدن و این در تاریخ اسلام ثابت است. خب معاویه رضی الله تعالی عنه خطبه میته و خلیفه مسلمان ها هست. یک کس میخیزه بیادبی میکنه در مقابلش، یک مشکل است. بیادبی میکنه و برزی میگه که تو همو کسی نیستی که پسر هند نیستی که مادرت گرده شکم حمزه را پاره کرد. خب الاسلام یجب ما قبله، این قاعده هست. وقتی یک نفر 50 سال 60 سال 70 سال 80 سال 100 سال کافر باشه، که وقتی کلمه خواد تمام گناه های کفر ازی نابود میشه. اسلام یجب ما قبله. لیکن این شخص میخیزه چون هند مسلمان شد، ابو سفیان مسلمان شد، معاویه مسلمان شد، خانواده کلشان مسلمان شدن و حتی ابو سفیان رضی الله عنه چشمش در نشر اسلام در روم چشم خود از دست داد، کافر با تیر چشم از زد و چشمش کور شد، نابینا شد. معاویه رضی الله عنه گپ زیر میشنوه و آنقدر سختی که جملات استعمال میکنه و کلگی شیشتن در وقتی که این خطبه میته گپ میزنه برای امت اسلام. این کسی که قصه روایت میکنه میگه وقتی که این انسان معاویه رضی الله عنه را دشنام داد، میگه عرقایش سر کرد. میگه معاویه رضی الله عنه از جای خود برخاست و اونجا دروازه بود، در آمد رفت به طرف خانه خود. می کلگی منتظر بودن و ما میگه منتظر بودیم که آل شمشیر میره و چی هست؟ شمشیر میره و گردن از این نفر میزنه. ما منتظر از این بودیم. ما تو کلگی بسیار ورخطا. میگه معاویه رضی الله عنه رفت و پس آمد. میگه سر کردیم که از سرش آب میریزه و گفت که این گپ از این سر ما بسیار تاثیر کرد و ما به خاطر ازی که چی شوم امی کظم ما، امی غصه خدا و امیر بشویم، آب چی کردم؟ آب یخ سر خود انداختم، غسل کردم و پس آمدم و خطبه خدا ادامه دادم. الله متعال میگه والکاظمین الغیظ. و انسان مؤمن باید چی کنه؟ در امی حالاتی که غضبناک میشه چی رهبریت باشه و چی هم رعیت باشه. همگی باید در این راستا مؤمنین موحدین اتو قاعده داشته باشن. والکاظمین الغیظ، اول کظم غیظ بکنن، دوم چی بکنن؟ تنها همی کفایت میکنن. والعافین عن الناس، از اون شخصی که سبب غضب شده او را انسان عفو بکنه. والله یحب المحسنین، الله محسنین دوست داره. یکی از اولادهای
علی ابن ابی طالب از اولادایش که نمیفهم پسر حسین رضی الله عنه بود یا نواسیش، یک کسی بود از نامش فراموش کردم، میگه فکر میکنم علی زین العابدین رضی الله عنه بود. خب خلاصه میگه این یک چیز داشت، یک خدمتگار داشت. این خدمتگار از این آب میره و سر دست از این میپرته. آب وقتی که سر دست از این میپرته، او خدمتگار بسیار عالم هست، اسلام هم میفهمه، آیات قرآن هم میفهمه و سر دست از این وقتی که آب میپرته، این فراموش کرده آب جوش آورده. این آب جوش میره سر دست از این که میپرته، این بسیار غضبناک میشه. این خدمتگار یا این غلام، این کسی که آب جوش سر دست از این انداختن، این چون این آیت قرآن میفهمه، فوراً میبینه که بسیار جگرخون شده که دستایش سوخته، میگه والکاظمین الغیظ. این که متوجه میشه، این پس هم خشم خدا میخورن و پس خدا نرمال میسازه. بازو غلام چی میگه؟ میگه والعافین عن الناس. این برش میگه خلاص عفت کردم، بخشیدم، مشکل نیست. بازو غلام میگه والله یحب المحسنین، الله محسنین دوست داره. این برش میگه به خاطر این آیت آزاد هستی و غلام خدا آزاد میکنه. این صفات رهبریت و صفات رعیت و صفات قماندان ها و امیرای جهاد و دیگه امیرهای اسلام است که اینا چی داشته باشن؟ همیشه متوجه باشن که خشم خدا احتیاط بکنن که برای کس ضرر نرسانن. در حالت خشم حتی قاضیای مسلمان در وقت قضاوت میکنن، در حالتی که اعصابشان خراب میشه. بعضی اوقات یک مجرم یک دشنام میته، گپ خطرناک میزنه، در این وقت نباید قضاوت و فیصله بکنه، بلکه بگذاره که در حالت نرمال و عادی باشه. این هست و حل از این چی میشه؟ با تقوا میشه و با این میشه که انسان بفهمه که الله انسانهای نیکوکار دوست میداشته باشه. هفتمی مشکل داخلی، مشکل مرتکب شدن مؤمنا با گناههای کبیره و صغیره هست. و حل از این مشکل به چی هست؟ حل این مشکل الله متعال با توبه و بیان سرنوشت گذشته ها. الله متعال میگه والذین اذا فعلوا فاحشة، کسانی که هنگامی که مرتکب یک فاحشه شدن، یعنی در حقوق الله احکام الله را شکستاندن و مرتکب یک گناه شدن، او ظلموا انفسهم، یا به شکل دیگی بالای نفس خود ظلم کردن، حقوق الله را یا حقوق بنده های الله را ایره مراعات نکردن یا از پیششان خطا شد و غلطی شد و گناه کردن، ذکر الله، الله را یاد کردن، فاستغفروا لذنوبهم، فوراً از گناه خود به الله استغفار بکنه، طلب مغفرت بکنه. و من یغفر الذنوب الا الله، الله متعال میگه و کی گناه ها را میبخشه بغیر از الله. ولم یصروا علی ما فعلوا، صفت دیگه مؤمنایی هست که اشتباه از پیش شد، گناه صغیره یا کبیره، فوراً توبه بکنه، استغفار بکنه و دیگه چی باید کار بکنه؟ ولم یصروا علی ما فعلوا، به این گناه خود اصرار نکنه. وقتی فهمید که من مرتکب گناه شدم، الله غفور است، مغفرت میکنه، رحیم است، رحمت میکنه، تواب است، توبه مرا میپذیره، عفو است، عفو میکنه، پس اینجا من نباید در این گناه خود اصرار بکنم. الله این کسا را میبخشه که باز در امون گناه خود اصرار نمیکنه و هم یعلمون، در حالی که میفهمن که این اصرار این گناه هست و اصرار به این گناهش خطرناک میسازه. اولئک، همین گروه مردم، جزاؤهم مغفرة من ربهم، این بر از اینا جزایشان چی هست؟ باز مغفرت است. چرا؟ اشتباه از پیش شد، فوراً مغفرت خواست، توبه کرد، رجوع کرد، اصرار نکرد، الله برش مغفرت میکنه
و جنات تجری من تحتها الانهار. و اینمی کسایی که فحشه کردن، گناه کردن، اشتباه کردن، بالای نفس خود ظلم کردن، این رحمت الله سبحانه و تعالی را ببینیم و رحمت الله شکر بکنیم. الحمدلله که رب العالمین الله ذات مهربان است. از ما خو غلطی شد، اشتباه شد، گناه کردیم، نمیخوایم اصرار بکنیم، توبه کردیم، رجوع میکنیم، مغفرت به الله میخوایم، استغفر الله و اتوب الیه. و الله متعال میگه در صورتی که بنده های قسم باشه، اینی رحمت الله هست که امی انسان ها جزایشان پاداششان چی است؟ مغفرت است از جانب پروردگار، جنات است که باغ‌هایی است که تجری من تحت الانهار، در زیر از اون نهرها میره، خالدین فیها، باز برای همیشه در اینجا میباشه. و نعم اجر العاملین، بسیار خوب است اجر عمل کنندگان. قد خلت من قبلکم سنن، میگه پیش از شما هم امت‌های دیگی گذشته‌اند، فسیروا فی الارض، پس آل کسایی که فحشا کردن، منکر کردن، ظلم کردن، توبه نمیکنن، الله متعال اونا را اخطار میته برشان. میگه که قد خلت من قبلکم سنن، پیش از شما روش های گذشته، روش های قبلی، سنن قبلی بوده هست که بالای از اونا چی حکم شد؟ فسیروا فی الارض، بگردید در زمین و جاهایی را سیل کنین که فانظروا، ببینین کیف کان عاقبت المکذبین، که عاقبت تکذیب کننده ها چی بود. کسی که حکم الله را تکذیب میکنه، ببینین که چی عذاب ها بالایشان آمد. شما اگر در مصر رفتین، برین جسد فرعون سیل کنین، احرامای مصر ببینین و جسد فرعون سیل کنین که چه قسم الله متعال ایره غرق کرد و چه قسم لشکر از ایره غرق کرد. و همین قسم مثلا اماکن تاریخی که هست، در این اماکن تاریخی که انسان دقت بکنه، از گذشته ها که بالایشان عذاب الله آمده و اینا را بسته منطقهشان نابود کرده، این هست. بس این به یاد داشته باشین و به این خاطر به تکذیب احکام الله ادامه ندین و به گناه ادامه ندین. هذا بیان للناس، الله متعال میگه این بیان است برای مردم و هدی و هدایت است و موعظه هست للمتقین، برای متقیان. هشتمین نقطه مشکل کشته شدن و زخمی شدن مجاهدین اسلام است. یعنی وقتی در صف جهاد میرن، مجاهدین اسلام کشته میشن، زخمی میشن. یک مشکل بسیار خطرناک است که انسان میبینه که تعدادی از دوستایش، از همسنگرایش به شهادت میرسن و یک تعداد دیگر دستش قطع میشه، پایش قطع میشه، زخمی هست، افتاده هست. الله متعال این مشکل بیان میکنه و حل از این مشکل چه قسم بیان میکنه که بلندی مقام مجاهدین، مهاجرین، مجاهدین، شهدا، زخمیا و کسی که یک قطره خونش در راه الله میریزه یا به خاطر الله یک خار در پای از داخل میشه. الله متعال اجر ازیره هم در دنیا و هم در آخرت بیان میکنه و باز در مقابلش بیان میکنه الله متعال مصیبتی که دشمنا داره، یعنی تنها مصیبت سر شما نیست. امی قسم که مجاهدین اسلام زخمی شدن و شهید شدن، امی قسم بسیاری کافران مردار شدن. اگر این طرف یک صحابی زخمی میشه، از اون طرف یک خطرناک ابو جهل مردار میشه، امیه ابن خلف مردار میشه، کلانهای مشرکین مردار میشن و امی قسم در هر وقت، در هر جای امی قسم از بین میرن. اگر از یک طرف در زمان جهاد روس ها مردار میشن، مسلمان ها مجاهدین زخمی میشن و به شهادت میرسن، از اون طرف لشکر روس هم اما تا عادی خود نرفتن، اونا هم برباد شدن، تباه شدن و امپراتوریشان از بین رفت. و همین قسمه که مثلا در جهاد در مقابل امریکایا اگر مسلمان ها کشته میشه، در مقابل ازی کافرها هم کشته شدن. در الجزایر مثلا فرانسوی ها چقدر شکست خوردن، چقدر کشته دادن. در لیبیا مثلا ایتالوی ها چقدر مثلا کشته دادن. در هر جای جهان ببینن که کافرها هم کشته میشن و از بین میرن و مسلمان ها هم. از این خاطر زهری رحمه الله میگه کثر فی اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم القتل والجراح. در غزوه احد در بین مسلمان ها مقتولین، کسایی که شهید شدن، و الجراح و زخمی ها بسیار زیاد شدن. حتی خلص الى كل امرئ منهم البأس، حتی به شکل شد که برای هر شخص یک دردی رسید. یعنی حتی شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم سرش و دندانش شکست و سرش زخمی شد، سوراخ شد و خونش جاری شد. به این شکل به هر مسلمان یک غم رسید و بی نصیبه
ام عماره رضی الله عنها وقتی در مقابل استاد شد، ابن قمعه میگن، یک کافر بود که سر اسب بود و این زن مسلمان در مقابل استاد میشه و امو شمشیر یکی از مجاهدین میگیره و میزنه و آنقدر در شانه و تخته پشت ازی زخم ها می باشه. یک زن مسلمان است، میگه افسوس مشکلی بود که او سوار اسب بود و ما پیاده بودم و از رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه دفاع میکردن و در این وقت تا 1 سال ام عماره تداوی میشه. لکن من حیث یک قهرمان، یک زن قهرمان در تاریخ اسلام باقی میمانم. آل زهری رحمه الله میگه که فانزل الله عز وجل، میگه الله متعال قرآن عز وجل قرآن را نازل کرد، فآسى فیه المؤمنین، مسلمان ها را تعزیت میکنه، به احسن مواسات کنه، به بهترین شکلی که امتهای دیگر هم برشان امین مواسات کرده بود، برشان گفته بود که ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. الله متعال این آیت قرآن نازل میکنه برای از اینا میگه که ولا تهنوا، شما غمگین و افسرده نشین، ولا تحزنوا، حزن در قلبتان چی نکنین، جای نتین، ولا تهنوا یعنی خود ضعیف احساس نکنین، ولا تحزنوا و جگرخون نشین، و انتم الاعلون. الله متعال میگه شما مجاهدین اسلام عالی مقام هستین، و انتم الاعلون، شما مقامتان بسیار عالی است، این کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمنان باشین مقام شما عالی هست. شرطش چی است؟ که مؤمن واقعی باشی، موحد واقعی باشی، به قرآن و به سنت واقعا عقیده 100% داشته باشی و به منهج رسول الله صلی الله علیه و سلم و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم و تابعین و تبع تابعین رضی الله عنهم اجمعین و منهج از اینا باشی و رایشان باشی. این یمسسکم قرح، اگر بر شما یک زخم، یک درد رسید، فقط مس القوم قرح مثله، اول شما اگر در احد براتان امی قسم مصیبتی رسید، زخمی شدین و مشکلات شهدا تقدیم کردین، با ای قوم دیگه برای از اینا دشمنای که در مقابلتان هست، برای از اینا هم زخمای بسیار خطرناک قبل از شما برای از اینا هم رسیده بود. و تلک الایام نداولها بین الناس، الله متعال میگه این روز هاست، این ما چی میکنیم؟ به ترتیب مثل دلوهای امی چیز دیده باشین که دوله ها قسمی میره و پایین نه، یک وقت حرارت میگفتن نه، یکیش پر میشه و یکیش خالی میشه و این قسم دست به دست میشه. یعنی گاه غلبه از مؤمنین است و شکست بر کفار است، گاه هم شکست در صف مسلمان ها میشه. لکن این هم حکمت خاص خدا داره که در آیات بعدی میگه و یکی از حکمتش این است که الله متعال میگه و این روزهایی است که نداولها بین الناس، این دست به دست میکنیم در بین مردم. اگر همیشه یک طرف غلبه باشه، باز اینجا مشکلات زیاد ایجاد میشه. از این خاطر گاهی شکستی طرف، گاهی شکستی طرف، گاهی پیروزی طرف، گاهی پیروزی ای طرف. ولیعلم الله الذین آمنوا، یک حکمتش است که مؤمنین واقعی را الله معلوم میکنه. در چه وقت؟ در وقت شکست، در وقت سختی، در وقت زخم، در وقت درد، در اینجا مؤمنین واقعی معلوم میشه. و یتخذ منکم شهدا، اول در این شکست چی هست؟ اینجا الله میگه این ناکامی نیست، اینجا مؤمنین واقعی، کامیاب های واقعی معلوم میشن. مؤمن های واقعی از منافقین که از صف مسلمان ها فرار کردن، اونا جدا شدن، اینجا مؤمنین واقعی معلوم شد. یک حکمتش پس غزوه احد در حقیقت شکست نیست، در حقیقت یک پیروزی هست. مؤمنین واقعی اینا رتبه خود گرفتن پیش الله. و یتخذ منکم الشهدا، دوم چی هست؟ دوم مقام عالی که شما حاصل میکنین که از بین شما الله شهیدا را میگیره. میفهمین شهید چی هست؟ شهید کی هست؟ شهید چی مقام داره؟ چی رتبه داره؟ این باید یک انسان مسلمان باز در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم میایه. پس الله بر بخاطر مقام عالی شما چی میکنه؟
از شما شهیدا را میگیره. از جمله مؤمنا معلوم شدن که کی مؤمن واقعی هستن، مقام عالی پیدا کردن. دوم کی شهدا هستن که مقام عالی شهادت حاصل کردن که الله نصیب ما و شما بکنه. والله لا يحب الظالمین، الله ظالما را دوست نداره. خب این شهدایی که این مقام عالی را میگیرن چه قسم مقام عالی هست؟ امام ابن ماجه رحمه الله روایت میکنه عن المقدام ابن معدی کرب، میگه مقدام ابن معدی کربه میگه عن رسول الله صلی الله علیه و سلم که رسول الله صلی الله علیه و سلم قال فرمود للشهید عند الله 6 خصال، میگه شهید پیش الله 9 خصلت داره. در بعضی احادیث 6 خصلت دارم، در بعضی احادیث 9 تا ذکر میشه، در بعضی احادیث 10 تا ذکر میشه. خب شما سائل کنین که وقت مؤمنین در صف جهاد، مهاجر مجاهدی که در ضد دشمنای اسلام، مشرکین، مرتدین، کفار می جنگن و مقام شهادت حاصل میکنن، رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه برای اینی چیزا داده میشه. این را حساب بکنین باز شما هیچ وقت جگرخون نمیشین. یغفر له فی اول دفعه من دمه. سبحان الله. اولین قطره خونه که از جان شهید به زمین مفته یا از بدنش خارج میشه، فی اول دفعه من دمه الله تمام گناههای زیر مغفرت میکنه. یا الله، هیچ مقام عالی هست که برای شهید نصیب میشه. و یورا مغفرت شد از تمام گناه. ما شما تمام روز زحمت میکشیم که گناه ما مغفرت شد، اشتباهات ما. الله متعال میگه از شهید در اولین قطره خونش گناهاش مغفرت میشه. یک و یرا مقعده من الجنه. سبحان الله. در اثنای شهادت جای خود در جنت میبینه. همین لحظه که شهید میشه چشماش باز میشه، غیب ختم میشه، مقام که در جنت داره او رو به چشم خود میبینه. سبحان الله. و یجار من عذاب القبر. سیومی از عذاب قبر که خطرناکترین عذاب هست. وقتی که این طرف قبر با این طرف قبر که با هم نزدیک میشن میچسبن، این کسی که در داخل قبر است قبرگاهش با هم میچسبه و قبرگاهش تکه تکه میشه. الله متعال از این عذاب قبر شهید خلاص میکنه. یا الله نصیب ما بگردن. اللهم انا نسألك الشهادة في سبيلك. اللهم انا نسألك الشهادة. و یأمن من الفزع الاکبر. فزع اکبر یعنی امو سختی بزرگ روز قیامت. اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اثقالها و قال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها. زلزله که ان زلزلة الساعة لشيء عظیم. و روز بعث هست، زلزله هست و قیامت میشه و بعث میشه. و اخرجت الارض اثقالها، زمین تمام چیزی که در بینش هست ایره بیرون میکنم. اذا الشمس كورت، آفتاب سیاه میگرده. و اذا النجوم انکدرت. سبحان الله. ستاره ها کلش بیریزن، جهان نظام خراب هست، وضعیت گدوت میشه. و بالاخره کلگی در روزی که کلگی در حالت ترس است و کلگی از قبرها و از جاهایی که هستن مبراین. و قال الانسان ما لها. چی پس فضای اکبر در این روزی که تبیض وجوه و تسود وجوه. از این سختی ها فاما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه. این شهید است که در این لحظه چی می باشه؟ از این فضای اکبر نجات پیدا میکنه. سبحان الله. و یحل حلة الایمان. بر شهید سبحان الله زیورات ایمان پوشانده میشه. زیوراتی که ملائکه را وقتی که میبینن
میفهمند که این انسان بسیار با عزت است، مثل که مثلا برای یگان تا رتبه ها در اینجا میشه، برای شهید رتبه جنرال و مارشال الهی هست که در روز قیامت برش اینجا میشه و همگی میبینن ماشاءالله یکی از این شهیدی هست که در راه الله به شهادت رسیدن. و یزوج من الحور العین، به امرای حور عین در جنت الهی، به امرای این ازدواج عظیم میشه. این دیگه نعمت الله بر عزیز. و یشفع فی 70 انسانا من اقاربه. سبحان الله، یا الله، این چه نعمت بزرگ است. 70 تن از موحدین گناهکار اقارب خودن این چی میکنن؟ برای از این حق شفاعت داده میشه که 70 نفر از اقاربت که دارای عقیده توحید هستن، مؤمن هستن، اینا را میتونی که شفاعت بکنی که اونا مستحق عذاب هستن، گناه کردن، اشتباه کردن، مستحق دوزخ شدن، این میتونه اینا را شفاعت بکنه. یا الله. الله متعال میگه که الله متعال بر شهدا چیه؟ و انتم الاعلون، رتبه شما چی هست؟ عالی هست. این رتبه عالی هست. اعلون، رتبهتان ای مهاجرین و مجاهدین اسلام، رتبه شما عالی هست. الله متعال مؤمنین شما را معلوم میکنه و از بین شما شهدا را میگیره. سبحان الله. ولیمحص الله الذین آمنوا، تا ای که مسلمان های سره و خالص الله متعال جدا بکنه، و یمحق الکافرین، و الله کافرها را نابود بگردانه. پس این غزوه بر زمین هست. مؤمن، موحد، عالی رتبه، عالی مقام، این هم معلوم میشه و در پالوی از این کافر، منافق، بیدین، مرتد، این هم معلوم میشه. هشتمی مشکلی که در اینجا هست طلب جنت بدون امتحانات. بسیاری وقتا مشکل دیگه ای است که بسیاری کسا در بین مسلمان ها مشکل فکری دارن که اینا میگه والا هیچ امتحان نشم لکن جنت ببینم، خوب بخورم، خوب بنوشم، خوب خواب بکنم، هیچ کس مرا غرض نگیرم، هیچ وقت در امتحانات داخل نشم، هیچ وقت که هیچ کس تکر منه بیه، در هیچ مشکل برابر نشم، که امرای کلگی دوست باشم و در جنت هم برم. این یکی از مشکلات خطرناک است که بسیاری مسلمان ها در این مشکل مبتلا هستند. باید من در جای بسیار خوب زندگی بکنم، خانه بسیار بزرگ لوکس داشته باشم، فامیلم بسیار لوکس زندگی بکنه، خوراک ما بسیار خوب باشه، هیچ کسی برای ما چیز نگویه و در تمام میمانی ها و در اینجا بسیار آمد برم با همراه هر کس نشست و برخاست داشته باشم، که یهود و نصارا و کافر و مسلمان و که هر کس نرمال باشم، عادی باشم و باز جنت هم بخوایم بدون هیچ مشکل. و باز مسلمان ها را ملامت بکنم که شما چرا براتون مشکل پیدا کردین؟ اگه خودت این گپ نمیگفتی، اگه خودت این درس نمیدادی، اگه خودت این موقف نمیداشتی، اگه خود الله متعال میگه که این کسایی که مشکل داره حل از این چی است؟ بیان میکنه الله متعال حکم جهاد و صبر. ام حسبتم، الله متعال میگه شما آیا این قسم گمان میکنین ان تدخلوا الجنه، شما داخل جنت شوین، ولما یعلم الله الذین جاهدوا منکم و یعلم الصابرین، و الله هنوز معلوم نکرده در بین شما مجاهدین واقعی که جهاد میکنن، این معلوم نشه. شما امی قسم میخواین در جنت برین؟ این قسم نیست. پیش از این که به جنت بری الله متعال تفکیک میکنه که کی مجاهد واقعی هست، کی به خاطر الله اذیت شده، کی به خاطر الله هجرت کرده، کی به خاطر الله مالش چور شده، کی به خاطر الله بندی شده، کی به خاطر الله توهین و تحقیر شده، کی به خاطر الله دشنام دیده، کی به خاطر الله کشته شده، کی به خاطر الله دستش قطع شده، کی به خاطر الله بمبارد شده، کی به خاطر الله زندگی خود از دست داده که ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه یقاتلون فی سبیل الله فیقتلون و یقتلون.
این الله معلوم کنه و یعلم الصابرین، باز معلوم کنه که صبر کنندگان کی هستن، که باز ملائکه شهادت بدن، مؤمنان شهادت بدن که یا الله ما به چشم خود ایره دیدیم، فلان کس دیدیم که در مقابل دشمنای الله و شهادت رسیدن. امام مسلم رحمه الله میگه عن ابی بکر ابن عبدالله ابن قیس، میگه ابی بکر ابن عبدالله ابن قیس میگه که عن ابیه، از پدرش، قال سمعت ابی، میگه من از پدرم شنیدم و هو بحضرة العدو، میگه در مقابل عدو بود، یقول میگفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که ان ابواب الجنه تحت ظلال السیوف، دروازه های جنت زیر سایه های شمشیرها است. این جنت بدون هجرت، جهاد، زحمت، زخمی شدن و شهادت حاصل میشه؟ نمیشه. و آل الله متعال میگه برای اینا ولقد کنتم تمنون الموت من قبل، برای کسایی که در احد زخمی شدن و مشکلات دیدن، الله متعال میگه ولقد کنتم تمنون الموت من قبل، شما قبلا شهادت میخواستین، من قبل ان تلقوه، پیش از اینکه شما با ایرو برو شدین، فقد رأیتموه، شما ایره دیدین، و انتم تنظرون، و شما به طرف از اون میبینین که چه قسم الله برتان شهادت نصیب میکنه. پس مقام صحابه ای که الله از اونا راضی شد، لقد رضی الله عن المؤمنین، وقتی که الله راضی میشه از ابوبکر صدیق، از عمر فاروق، از عثمان غنی، از علی ابن ابی طالب، از مهاجرین، از انصار، از این اصحاب رضی الله عنهم اجمعین، الله از اینا راضی میشه و اینا رو شخصیت های بزرگ قرار میده و آیات قرآن در ایمان از اینا نازل میشه، در جنتی بودن از اینا نازل میشه و رسول الله صلی الله علیه و سلم بشارت به جنت میده. اینا کلش به خاطر چی هست؟ به خاطر ازی که اینا واقعا به خاطر دین الله خود قربان کردن، چقدر زخمی دادن، چقدر شهید دادن، چقدر مشکلات دیدن، چقدر خانه هایشان چور شد، چقدر جهاد کردن، چقدر در جهاد اشتراک کردن و چقدر قربانی دادن. اینال ایره الله متعال بیان میکنه. نهمین مشکل چی است؟ خبر قتل و کشته شدن رهبریت. یکی از مشکلات داخلی در صف مسلمانایی است که مسلمانان خبر میشه که رهبرشان به شهادت رسیده، رهبرشان. و حل این مشکل به چی هست؟ حلش الله متعال میگه با بیان حکم مرگ با تقدیر الهی. الله میگه که امی کسی که رهبر شما هست، این وقتی که به شهادت میرسه به حکم الله میشه، مقدر شده برازی یا بدون تقدیر الهی است. وقتی که مقدر هست باید در تقدیر الله تسلیم باشین. و ما محمد الا رسول. به اصحاب وقتی که خبر رسول الله صلی الله علیه و سلم برای صحابه میرسه و بسیار جگرخون میشن که در احد آوازه میشه که رسول الله صلی الله علیه و سلم کشته شده. الله متعال میگه که و ما محمد، و محمد صلی الله علیه و سلم نیست الا رسول، مگر رسول الله هست. قد خلت من قبله الرسل، قبل از این بسیار پیغمبرات تیر شدن. تنها رسول الله صلی الله علیه و سلم پیغمبر نبود، قبل از این دیگه پیغمبرها هم تیر شدن. از زمان آدم علیه السلام تا زمان از 1,24,000 کم و بیش پیغمبر گذشته است. اف این مات، اگر این رسول الله صلی الله علیه و سلم فوت بکنه او قتل یا کشته شود، انقلبتم علی اعقابکم، شما باز پس میگردین با پاشنه های پایتان، یعنی رویتان دور میتن از اسلام بر میگردین. و من ینقلب علی عقبیه، و هر کسی که روی خود دور بده از اسلام و اسلام ترک بکنه، فلن یضر الله شیئا، هرگز به الله چیزی ضرر رسانده نمیتونه. و سیجزی الشاکرین، و الله شکر کننده ها را اجر و پاداش میده. و ما کان لنفس، آل برشان میگه که و ما کان لنفس، و نیست برای هیچ نفس ان تموت که بمیره، اگر پیغمبر باشه یا از پیغمبر اولادی پیغمبر باشه یا امت پیغمبر صلی الله علیه و سلم باشه یا خلیفه مسلمان ها باشه یا امیر جهاد مسلمان ها باشه. الله متعال میگه و ما کان لنفس ان تموت الا باذن الله، هیچ نفس نمیمیره مگر به امر و به حکم الله.
کتابا مؤجلا، که این نوشته شده با وقت معینه. و من یورد ثواب دنیا، بنان اگر رهبر شما به شهادت میرسه، این همین وقت مشخصش بود. الله متعال در کتاب مؤجل برای ازی امیر تقدیر کرده بود. شما چرا در قسمت شهادت رهبر وضعیتتان خراب میشه؟ و من یورد او مقام خود حاصل میکنه و وظیفه خود انجام داده و وقتی که او از این دنیا میره ختم میشه، او مقام عالی خود میگیره و شما مکلفیت خود باید بدوش داشته باشین. و من یورد ثواب دنیا، هر کسی ثواب دنیا را میخواه، منفعت دنیا را میخواه، الله میگه نؤتیه منها، ما برش میتیم. الله از قلب هر کسی خبر است. یک کسی مثلا کل کارش به خاطر دنیا هست، الله برش دنیا را میته. و من یورد ثواب الاخرت، و اگر کسی اراده کرده باشه که ثواب آخرت برش داده شود، نؤتیه منها، الله میگه او را برش میتیم. برای کسی که دنیا میخواه دنیا میتیم، برای کسی آخرت میخواه آخرت میتیم. و سنجزی الشاکرین، و ما پاداش بسیار خوب میتیم برای شکر کنندگان. شکر کننده کی هست؟ شاکر کی هست؟ هر عضو بدن خود مطابق حکم الله استعمال میکنه و در مقابل هر حکم الله در هر وقت، هر حکم الله که شد ای لبیک میگه. از این خاطر وقتی برای صحابه گفته میشد حی علی الصلاه، حرکت میکردن به طرف نماز. وقتی برشان گفته میشد حی علی الجهاد، حرکت میکردن به طرف جهاد. یعنی هر حکم که برای مسلمان به مو حکم این تسلیم است. وقتی که میگه شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن كتب عليكم الصيام، فقط روزه میگیره. در رمضان حکم الله چی است؟ روزه بگی. در وقت حج حکم الله است، حج برو. در وقت جهاد حکم الله است، جهاد بکن. در وقت دعوت حکم الله است، دعوت بکن. بنان هر حکم برای انسان مسلمان متوجه میشه، هر حکم در جایش باید چی کنه؟ تطبیق بکنه. اینا را شاکرین میگن. این شاکر است که عضو بدن خدا مطابق حکم الله در وقتش استعمال میکنه. دهم مشکل چی است؟ سستی و ضعف و تسلیمی هست که بعضی اوقات بعضی از مؤمنین ضعیف میشن، تسلیم میشن، ضعف و سستی برشان چی میشه؟ و حل از این مشکل هست با بیان حالت مجاهدین واقعی در امتهای قبل و اهمیت صبر در مصیبتها و حاصل نمودن ثواب دنیا و آخرت. و که ای من نبی، الله متعال میگه که بسیار پیغمبرها بودن که قاتل معهم، قتال کردن امرایشان، جهاد کردن امرایشان، ربیون کثیر، جماعت بسیار زیاد. ربیون بعضی از مفسرین میگن که جماعتی بسیار زیاد، بعضی از مفسرین دیگه میگن که یعنی انسانهای ربانی و دیندار و علما و فهمیده ها و اصحابشان. فما وهنوا، پس اینا در امتهای قبلی احساس سستی و حقارت نکردن لما اصابهم فی سبیل الله، وقتی که در راه الله برشان کدام مصیبت و سختی رسید. و ما ضعفوا، ضعیف نشدن. و مستکانو، و احساس خواری و زبونی نکردن. والله یحب الصابرین، الله صابرها را دوست داره. شما هم مثل امتهای دیگه واریم، هیچ وقت احساس حقارت، احساس ضعف، احساس کوچکی اینا نکنین و صبر داشته باشین. الله صبر کننده ها را دوست داره. ببین در صف دوستهای الله قرار میگیرین. و ما کان قولهم، این امتهایی که این صفت داشتن چی میگفتن؟ سخنشان چی بود که شما هم این حل نشان میده که راه حل چی هست در مقابل ضعفی و ایگپا. ببینین امتهای دیگه ضعیف نشدن، در مقابل دشمنای اسلام جهاد کردن و احساس ضعف و حقارت و تسلیمی هیچ کارا را نکردن. و سخنهایشان چی بود؟ در حالی که صبر میکردن میگفتن و ما کان قولهم الا ان قالوا، نبود سخنشان مگر ای که میگفتن ربنا، ای رب ما، اغفر لنا، ما را مغفرت بکن، ذنوبنا، گناهان ما، و اسرافنا فی امور ما، زیاده روی که در امور ما کردیم، در کارهای ما زیاده روی کردیم، به گناههای کبیره یا صغیر مبتلا شدیم. و ثبت اقدامنا، یا الله تو ما را ثابت قدم نگه بدار. و انصرنا علی القوم الکافرین، اینی هست
ثابت قدمی در دین الله، ثابت قدمی داخلی و ثابت قدمی خارجی که کل ازی این اساس ثبت اقدامنا امی کل موضوع سوره آل عمران هست. الله متعال برای انسانهای ثابت قدم چی میتن؟ فآتاهم الله. پس الله متعال برشان چی داد؟ ثواب دنیا و حسن ثواب الاخره والله يحب المحسنین. الله سه چیز برشان داد. ثواب دنیا رو برشان داد، در دنیا پیروز شدن بالای دشمنای خود، والعاقبت للمتقین. موسی علیه السلام با لشکرش بالای فرعونی ها و لشکر خطرناک فرعون کامیاب شد، اونا غرق شدن، اینا کامیاب شدن. ثواب دنیا. لشکر نوح علیه السلام در مقابل قوم نوح علیه السلام که کافرها بودن، در مقابل از اونا غرق شدن، اینا کامیاب شدن. لشکر ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، عیسی، کل پیغمبران رو شما سائل کنین که الله متعال برشان به شکل از اشکال مدد خود روان کرده و اونا کامیاب شدن. اما حسن ثواب دنیا رو الله برشان دادن و حسن ثواب الاخره و بهترین ثواب آخرت، جنت و تمام نعمتهایش که ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر به قلب بنی بشر. اتو نعمتهایی که نه گوش شنیده و نه چشم دیده اون نعمت ها را و نه هم در قلب بنی بشر خطور کرده که اتو نعمت هم باشن. شما می نعمت های دنیا را یگان مرتبه ببینید سبحان الله، از یک مملکت وقت به انسان به یک مملکت دیگه میره، ببینید اون مملکت چی نعمت هایی هست، چی چیزهایی هست که هیچ ما فکر نمیکنم این قسمی نعمت هم باشه. جنت شما باز تصور بکنین که چی هست، چقدر نعمت ها و چقدر چیزایی دارن. الله متعال برشان اول چی داد؟ حسن ثواب دنیا برشان داد، دوم حسن ثواب آخرت برشان داد، والله يحب المحسنین، سوم محبت خود نصیبشان کرد که الله محسنین دوست دارن. یازدهمی مشکل اطاعت از کافران و حل آن با بیان حکم ارتداد. بعضی اوقات از مسلمان ها برشان این مشکل پیدا میشه که اطاعت از کفار میکنن، از طواغیت میکنن، با اطاعت از طاغوت مطاع که قانونگذارا و کسایی که حکمشان به غیر ما انزل الله هست، طاغوت مطبوع کسایی که برای از کسایی که حکم به غیر ما انزل الله میکنن بازیا برش فتوا میتن، باز میگن که نه یا بسیار خوب آدم است. این طاغوت مطاع هست، این طاغوت مطبوع هست. و طاغوت معبود کسی است که باز مردم میگه که بین عبادت مرا بکنین، من غیب میفهمم، من تقدیرتان تبدیل میکنم. امی فالبینا و امی کساک هستن. پس اینا هستن. الله متعال میگه که یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان. ببینید این خطاب الله هست. ما و شما در عصر فتنه هستیم و در این مشکل بسیار مردم مبتلا هستند. الله متعال مشکل هم بیان میکنه و حلش هم بیان میکنه. الله متعال میگه یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان، ان تطیعوا الذین کفروا، اگر شما اطاعت از قوانین کافرها بکنید، اگر شما اطاعت از برنامه های کافرها بکنید، اگر شما از اطاعت از قوانین و برنامه ها و سیستم ها و دموکراسی و سیکولاریسم و نشنالیسم و سیکولاریسم است و نشنالیسم است و داروینیسم است و فلسفه های کفری هست و مکتب های اقتصادی کفری هست و مکتب های سیاسی کفری هست و اندیشه های کفری هست. الله متعال میگه شما اگر از این کافران از اینا شما اطاعت بکنین، یردوکم علی اعقابکم، شما را به پشت برمیگردانه، یعنی مرتد میسازیدن شما را از دینتان. فتنقلبوا خاسرین، باز شما برمیگردین شما با خساره. نکنین اطاعت از کافرها، بترسین از الله، اطاعت از کفار نکنین، اطاعت از طواغیت نکنین، اطاعت از قوانین کفری نکنین. چی قانون کفری در سکولاریسم باشه، سکولاریسم شرقی باشه مثل کمونیسم و سوسیالیسم، و یا سکولاریسم غربی باشه مثل کپیتالیسم و دیگه مکتب‌های دموکراسی و اینا.
به اینا شما تسلیم نشین، از اینا اطاعت نکنین اگر شما مؤمن هستین. و به رسول الله صلی الله علیه و سلم و به صحابه کرام هم گفته میشد که شما هیچ وقت تحت تأثیر برنامه‌های یهود و نصارا قرار نگیرین و منافقینی که در اینجا هستن تحت برنامه‌های ازیا قرار نگیرین. اگر ان تطیعوا الذین کفروا، اگر شما اطاعت از کافرا بکنین، یردوکم، باز اینا شما را بر میگردانن علی اعقابکم، به عقب پشت و فتنقلبوا خاسرین، و شما خساره میکنین. خساره کی میکنه؟ خب کافر خساره میکنه، مرتد خساره میکنه. بل الله مولاکم، بلکه الله دوست شما مؤمنین موحد است، دوست شما الله است. و هو خیر الناصرین، او بهترین نصرت کننده ها هست. الله متعال میگه سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب. الله میگه ما با قدرت و عظمت خود، ما چند مرتبه ایده گفتیم این موضوع اعتقادی بسیار مهم است. وقتی الله متعال از توحید گپ میزنه، ضمیر مفرد به خود استعمال میکنه و ذات با عظمت خود. قل هو الله احد الله الصمد، این ببینید ضمیر کلش مفرد است. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، در اینجا ضمیر مفرد استعمال میکنه. اذا سألك عبادی عنی فانی قریب، ضمیر مفرد استعمال میکنه در جایی که تا چی است؟ موضوع اعتقادی رو بیان میکنه. در جایی که الله متعال قوت و قدرت و عظمت خود بیان میکنه، باز ضمیر جمع استعمال میکنه، میگه انا ما با قدرت و عظمت خود، نحن، ببین ضمیر جمع است، قدرت و عظمت الله را بیان میکنه. با قدرت و عظمت خود انا نحن نزلنا الذکر، قرآن نازل کردیم و انا له لحافظون، اینجا هم امی ضمیر جمع استعمال میشه. الله میگه سنلقی، زود است که ما با قدرت و عظمت خود بیاندازیم فی قلوب الذین کفروا، در قلب های کسایی که کافر شدن، الرعب، ترس از مؤمنان. این کافرها از مؤمنین بسیار میترسن، از چندین جهت میخوان مؤمنان را احاطه بکنن، محاصره بکنن و نمونه که مؤمنان سر خود بالا بکنن. الله متعال میگه سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، در قلب کافرها ترس از مؤمنان را مندازیم. چرا؟ بما اشرکوا بالله، به سبب از اینکه اینا به الله شرک آوردند، با الله مخلوقات دیگه را شریک ساختن. ما لم ینزل به سلطانا، و چیزی که الله کدام دلیلی بر از او نازل نکرده. و مأواهم النار، جایگاه کفار و مشرکین آتش دوزخ است. و بئس مثوى الظالمین، و بسیار بد از جایگاه ظالما، بسیار بد جای است، بسیار خطرناک جای است دوزخ. الله حفظ بکنه.